سلام دوستای عزیزم، حالتون چطوره؟ امیدواریم که مثل همیشه خوب و عالی باشید. فکر کنم که از روی تیتر و عکس متوجه شده باشید که موضوع ویدیو ما چیه. بله، ما قراره که چند روزی به کشور امارات، به شهر زیبای دبی سفر کنیم و مثل همیشه از بهترین و توریستی ترین مکانهای شهر دبی براتون ویدیو بگیریم و بهترین جا رو بهتون نشون بدیم. پس پیشنهاد میکنم که این ویدیو و ویدیو آینده رو از دست ندید.